درود وقتتون بخیر. من اومدم یه تله دامیننس اینا رو گرفتم، نمیدونم چی شد، سیو نشد، چی شد، پاک شد، کلا دیگه از دست رفت. دوباره دارم واسهتون تلا میگیرم، تون تون صحبت میکنم که دیوی نشه که با تله بیت کوین همراهی باشه، که میگم دیوی نشه زودتر به دستتون برسونم این تله. چیز کلی که داشتم میگفتم این بود که تا زمانی که ما بالای 89000 تا هستیم سعودی هستیم، و تا زمانی هم که بالای میدلاین این باکس هفتگیمون هستیم سعودی هستیم. توی تله قبلم داشتم اینا بهتون میگفتم که ما الان سعودی هستیم و بالای میدلاینیم هم سعودیم، پس سعودیم تا زمانی که مثلا بیایم میدلاین رو بشکنیم به پایین حرکت کنیم، مثلا میشیم سعودی نزولی. و بحثی هم که الان میتونیم داشته باشیم نسبت بهش که لول بخوایم بکشیم، لولامون رو از قبل داریم. من آپدیتی روی لول هم نمیکنم واسهتون، چون لول ها جای مهمیه، یکیش 95000 تاست، یکیش 97000 تاست، اینجا هم که خودش 90000 تاست، که اگه بخوایم اصلاحی داشته باشیم میتونیم تا اینجاهای اصلاحی داشته باشیم، که مثلا این لولاییه که مثلا مد نظرمون هست. پس روند کلی سعودیه، در باز زمانی‌های کوتاه مدت میتونیم مثلا حرکاتی یا بزنیم که مثلا رو به پایین باشه، اصلاحاتی یا داشته باشیم، که اونجوری مثلا میتونیم بگیم آقا سعودی هستیم ولی الان رنجیم، سعودی هستیم ولی الان مثلا نزولی شدیم. حالا حالت ویوایی که هست مثلا بلند مدت کوتاه مدت تر منظورمه، اون دارم درست منظورم رو رسونده باشم. چیز کلی این بود داشتم توی بیت کوین بهتون میگفتم، که گفتم توی این تلم اشاره کنم. اگه تله بیت کوین هم که ندیدید برید ببینید، چون من جامع کامل توضیح دادم که مثلا بیت کوین شرایطش میتونه چه جوری باشه. خطوط اومدم واسهتون کشیدم اینجا، دامیننس تتر رو توی هفتگی بررسی کردم، گفتم آقا این کفی که من واسهتون گفته بودم همچنان پایداره، یعنی اینجا لول‌های مهمی داریم، تا زمانی که نیاد نشکنه نمیتونیم لول‌های بالاتری روی آلت کوینا ببینیم. خب جای مهمیه، کف هفتگی از ماهیانه است، خط کرممون هست، باکسمون هست، و الان ادیکس هم قدرت نداره، دی‌آی هم قدرت ندارن. شکار و شکارچی احتمال اتفاق افتادنش زیاده، یعنی مثلا کندلا رو به بالای حرکتی ها داشته باشن. جاموندگی خودت 63 93 کیجن ابر وجود داره، همه چی مثل قبل تحلیلش رو کامل واسهتون گرفتم. توی هفتگی چیز اضافی نداره که بخوام مثلا واسهتون بگیرم. برم روزانه یه نفسی هم تازه کنم. توی روزانه من گفتم که اینجا ما داریم توی این باکس حرکت میکنیم، جاموندگی خطوط هست، فاصله 60 93 هست، ابرم که حالتی نداره. کف مهمی هم که داریم اینجا همچنان پایدار، شادوزنی‌ها خیلی زیاده، چندین بارم تستش کردیم، پس بعد دیگه اگه بخوایم ردش کنیم پرقدرت ردش کنیم. الانی که بیت کوین داره حرکت نوسانی میزنه، تحلیل پذیر نیست، حرکت درست حسابی نداره، بهترین زمان و بهترین جا تحلیل دامیننس تتره که بتونیم موقعیت بهتری روی آلت کوینا یا خود بیت کوین نسبت بهش پیدا کنیم. اینجا رو یه لول دادم واسه لانگ که بخوایم مثلا زود هنگام‌تر مثلا پیشواز بریم واسه پیدا کردن آلت کوینا. لانگ تتر چون آلت کوینه که اینجوری بخواد مثلا تتر بره بالا، دامیننس تتر بره بالا، اونه که پرپر میشن. لانگ منظورم اینجاست. بعد این هم مثلا بهتون گفتم برم 4 ساعته، اینجا سقف و کفی که زده شده اینجوری بوده، یه سقف و کف اینجا زده شده، فعلا هم داره رو بالا حرکت میکنه. جاموندگی ها خطوطا داریم میبینیم، چه 63 چه تنکانا کیجن و چه کلوفتی ابری که هست، ثبات روند وجود داره، قدرت روندی وجود نداره از نظر ابر، ولی ADX قدرتی داره. DI ها قدرت روند سعودی واسه ما ندارن. خطوط هفتگی هم واسهتون آپدیت کردن، اینم کشیدم که گفتم من اینجا جای اوکی هست واسه لانگ، زود هنگام ترش اینا میذارم اینجا. واسه شورت هم که بهترین جا واقعا همینجاست، یعنی واسه شورت دیگه مثلا این لول ها رو شما مد نظرتون داشته باشید واسه روند شورتی که مثلا ممکنه پیش رو باشه. یه نکته یا من بخوام اضافه کنم مثلا به تحلیل اینه که آقا ما بیت کوین رو باید ببینیم اینجا استیبل نیست. الان مثلا من اینو استیبل در نظر بگیرم، یعنی یه حالت رنج در نظر بگیرم. دامیننس تتر داره بهم چی میگه؟ خب توی 1 ساعت قدرتش رفته، یعنی روندش رفته، جاموندگیش گیجنسن هست، فاصله یه هست، الان نزولیه، پس ما بیت کوین رنج داریم میبینیم، دامیننس نزولی ها داریم میبینیم. بریم دامیننس بیت کوین. توی دامیننس بیت کوین اینجا هم تقریبا استیبل نزولیه، یعنی چیزی که دارم میبینم به نسبت استیبله. پس زمانی که خط بیت کوینمون استیبل باشه، رنج باشه، دامیننس بیت کوینمون هم رنج باشه و دامیننس تتر نزولی باشه، آلت کوین ها حرکتی ها نمیتونن واسه ما انجام بدن و آلت کوین ها هم رنج میشن. اگه مثلا یک دونه از اینا یه حرکت دیگه ای بزنه، مخصوصا دامیننس تتر، یعنی اگه دامیننس تتر بیاد اینجا روند سعودیش شروع کنه، دوباره کندل سبز بزنه، ما میتونیم اینجا ببینیم که آلت کوین ها مثلا رنج نزولی دارن میشن، یعنی رنج رو به نزول دارن میشن و یه اصلاحی رو واسه ما انجام میدن. بهترین و ساده ترین روشی که میتونم بهتون بگم واسه اینکه موقعیت رو باز کنید اینجوریه که گفتم رنج و سعودی نسبت بهش خودتون اقدام بکنید، یعنی خود بیت کوین رو فراموش کنید،
بیشتر دامیننس تتر رو نگاه کنید که اگه لانگ شد بعد برید دامیننس بیت رو نگاه کنید که رنج یا نه. اگه رنج بود دامیننس تتر هم داشت رو به بالا حرکت می‌کرد، آلت کوینا نزولی ان. اگه دامیننس تتر داشت رو به پایین حرکت می‌کرد، بیت کوین دامیننس بیت کوین داشت رو به بالا حرکت می‌کرد، دوباره آلت کوینا میتونن رنج باشن. اینا دارم خلاصه میگم چون خود بیت کوین هم مهم هست که بخوام یه نگاهی داشته باشم بهش اون لحظه. توی دامیننس بیت کوین شرایطی که داریم ADX آنچنان قدرتی واسه ما نداره که بخوایم تحلیل خوبی بگیریم. نوسانات بالا بوده، DI ها هم به همین صورت. جامونگی ابر رو نسبت به کندیدا داریم می‌بینیم. شادوزنی ها به منطقه 59% زیاد بوده. جای مهمی هم هست. فاصله بین 60 93 فاصله بین کندلا 60 93 زیاد شده. فاصله تنکان کیجن هم که خیلی زیاد شده. کندلا مابین اون دو تا خطوط رفتن. یک ساعته بخوام بگیرم میگم فعلا استیبلیم، رنجیم، ADX هم رنجه، DI ها هم رنجه، خطوط هم رنجه، 60 90 هم رنجه، ابر هم رنجه. پس زمانی که بخوام یه حرکتی داشته باشیم بهترین حالت واسه لانگ همینجا میتونه باشه، واسه شورت هم بهترین جا میتونه اینجا باشه به نسبت جایی که هستیم دیگه. یعنی مثلا اینجا ADX قدرت نداره، DI هم قدرت ندارن دیگه. خودتون بعد اون لحظه نگاه کنید ببینید چه جوریه، چون این باکس هم این زیر هست ممکنه خیلی نوسان مثلا ریسکی داشته باشیم توی دامیننس بیت کوین و دامیننس تتر. دیگه شاخص دیگه یا بخوام واسهتون نگاه بندازم یه توتال هم یه نگاهی داشته باشیم که بعد دیگه ویدیو رو تموم کنیم. اتریوم هم نگاه نمیندازم راستیتش دیگه، چون خود بیت کوین هست دیگه. اتریوم رو نگاه نمیدادم. این دوتا به نظر من کافی بود. توی دامیننس دامیننس توی توتال اتفاقی که داره میفته خط 63 داره رو به بالا پرقدرت حرکت میکنه. دو تا سناریویی که میتونه واسه ما داشته باشه. سناریو اول حرکت و برگشت خطوط رو به بالا رو داره واسه ما نشون میده. حرکت دوم روندی نداریم، یعنی یا رو به بالا بخوایم حرکتی داشته باشیم که مثلا بخواد نزدیک اونجوری مثلا حرکتی داشته باشه، یا کلا روندی نداریم، روند نزولی نداریم. چون این که داره اینجوری بالا میره روند نزولی نداره مگر اینکه یک دفعه 90 درجه بیاد رو به پایین حرکت کنه. این حرکت برای چیه؟ این حرکت برای اینه که یکم مثلا جا رو ریسکی می‌کنه. این حرکت برای اینه. یه دفعه ریخته، یه دفعه هم رفته بالا، خطوطا به هم میریزه. شماتیک کلی خطوطا به هم میریزه بخوام دید داشته باشم. توی نیم ساعته همون چیزیه که بهتون گفتم، فقط اینو یه کوچولو مثلا بیام بذارم بالاتر اینجا مثلا بذارم. اینا مثلا یکم بیام بذارم مثلا اینجا. واسه توتال هم بهترین جا همینجاست. ADXش قدرت نداره چون بالا منطقه 45 رفته و داره رو پایین میره، ولی روند لانگو داره به نسبت بهم نشون میده توی ADX. جامدگی خطوط هم که داریم می‌بینیم، چه کیجن، چه 6093، چه اپ، چه کارا چه کارچی اتفاق افتادن زیاده. اینجا هم که فلت اسپن بیه که جست رونده است، ممکنه کانادا رو به سمت خودش جذب کنه. اینجا هم که نکتیزی سنوکو اسپن آ هست که یک منطقه مهمی واسه ما به حساب میاد، منطقه مقاومتی، چون الان زیرش هستیم. این بود تحلیل شاخصایی که نیاز بود واسهتون بررسی بکنم. اگه تحلیل بیت کوین ندیدید حتما برید تحلیل بیت کوین ببینید، چون اولویت اونه. بعدن اینو بعد تماشا کنید که نسبت بهش مثلا بتونید موقعیت بهتری یا باز کنید. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، نظر انتقادی دارین توی کامنت ها بنویسید. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.